يهتف باسمك قلبي الحمد لله الحمد لله الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي الحمد لله الحمد لله حمدا إلهي وشكرا أنت يا معبد يا من جل قدرا لك الحمد طوعا لك الحمد فرضا وثيقا عميقا سماء وأرضا لك الحمد طوعا لك الحمد فرضا وثيقا عميقا سماء وأرضا إلهي وجاهي إليك اتجاهي. نمیگیم هر که اسم صحابی بروش گذاشت و از کنار مدینه رد شده بود صحابی چشمش به پیغمبر خود، اینم باید تعریف بکنیم. ما صحبت ما مهاجر و انصار اولیه است و کسانی که از اونا به احسان تبعیت، کسانی که در بیعت رضوان، کسانی که قرآن کریم از اونا تجلیل فرموده. من عرض کنم خانم و آقایون عزیز، 3 آیه از قرآن رو سریعا بخونم چون وقت کمه، اصل عربی رو هم نمیخونیم، ترجمهش رو میخونیم. بله. سوره با عظمت آل عمران آیه 195. و کسانی که هجرت کردند و اخراج شدند از دیارشون، یعنی مجبور شدن از و مورد آزار قرار گرفتن در راه من جل جلاله، من واقعی است، او میتونه بگه ما هیچیم، دیگران هیچن، امامزاده کیه، مخلوق کیه، الله الله الله، و اذیت شدن در راه من. حالا ما میگیم برو در راه حضرت حسین ارزشش به اینه که در راه من، یعنی اون من بزرگ، الله تعالی اون مبارزه عظیمو کرد. و جنگیدن و کشته شدن، البته گناهانشان رو میریزم و داخل بهشتایشون میکنم الی آخر. سوره مبارکه الفتح سوره 48 آیه 29. محمد رسول خداست، یا محمد رسول خدا. و اصلا کسانی که با او بودن کیان خانم آقایون؟ 4 نفر بودن، صحابه گرامیش بودن، خاندان گرامیش. شدیدن بر کفار، یعنی در مقابل ستمگران، در مقابل ظالمین، در مقابل ستمگران شدیدن، نرمش ندارن. ببینیشون رحماء بینهم، بین خودشون مهربون هستن، این صفت اصلیشونه. راجع به این آیه بسیار باید صحبت کنیم انشاءالله. ما بله رحماء بینهم، میبینیشون علامتشون رکوع و سجوده، عبادت میکنن خدا رو. هر که ببینه میدونه این صحابه پیغمبرم به چی، در چهره هاشون اثر سجود هست، نه اثر مهر، یعنی آثار عبودیت و سجده به خدا در وجودشون میتابه. پسر 16 ساله است، نمیدونم جوون 25 ساله است، انتهای سخنش الله، عبادت، روزه، ذکر، امر به معروف، نهی از منکر، اجتناب از پلیدی است که دیگران درش غرقند. علامتشون اینه. صحابه محمد انشالله ما جزوشون باشیم. آخرین آیه رو الان بگم، سوره مبارکه التوبه. خواهش میکنم دقت کنید. و سابقون اولون، اون کسایی که سبقت گرفتن، اولون از مهاجرین و انصار و کسانی که از آنان تبعی، رضی الله عنهم و رضوا عنه. ما اگه به کسی بگیم رضی الله عنه، میگن فوری میگن وهابی چی، مسلمون. قرآن میگه الله ازشون راضی باد و اونها از الله راضی هست و اونها از الله راضی هستند و براشون بهشت آماده کرده. اون پیروز، در اون تا ابد میمونن. اون پیروزی بزرگه، تا زمان بی پایان درش هستن، تا ابد درش هستن. و آیات متعدد قرآن که ما میبینیم از صحابه بعضی وقتا با اسم یاد کرده. اسم یک صحابی در قرآن حضرت زید، درود خدای تبارک و تعالی برش، و صحابی دیگر هم، یکی دیگر از صحابه الان نمیگم چون وقت کمه، با تجلیل عظیمی قرآن از او کرده که با تأسف و تأثر برادرم، خواهرم به ما یاد دادند. آقا حسن، کبرا خانوم، عزیزانم، آقا فرزاد، آقا حسین، زیبا خانوم، رعنا خانوم. من اسامی رو از خودم میگم، نرن اینا رو اذیت کنن، نمیشناسم، همینطور دارم اسم میگم. به ما رو از علی محروم کردن، از مدل علی، چون علی رو به خدایی رسوندن. ما رو از صحابه محروم کردن، گفتن همه دزد و هیزن. آخه چجور میشه صحابه، مهاجر و انصار اولیه که قرآن ازشون
تضلیل میکنه و به ما دستور میده تبعیت بکنیم ازشون، اینها افراد پست و ظالمی باشن. فقط یه نمونه خدمتتون میگم. برادران عباسی ما چون مسلمانن برادر خطابشون میکنیم، به لا اله الا الله محمد رسول الله معتقدن. از خوارجن، علی علیه السلام رو قبول ندارن، کافر میدونند. عثمان رضی الله عنه هم کافر میدونند. از بچگی بهشون تلقین شده. به ما هم تلقین شده مهاجر و انصار اولیه کافر بودن. عزیزانم فداتون بشم، من فقط اسم یکیشونو میارم. این شخص ابوبکر که پیغمبر لقب صدیق بهش داد. امام جعفر صادق از او به عنوان صدیق یاد میکرد. کسی بود که در غار با پیغمبر بود و قرآن تعلیم. ما انشاءالله صحبت میکنیم در این مورد. به ما هم از بچگی گفتن این آدم بدی بوده، العیاذ بالله العظیم. این از مهاجر و انصار اولی است و خدا به از اولین مهاجرینه و یک سعادت بزرگی که داشت با پیغمبر همراه بود و آیه در این مورد داریم که باید صحبت کنیم. همچنان که من و تو عزیزم، برادر و خواهرم، رفیق عزیزتر از جونم، خوارج رو دعوت میکنیم آقا فوش و علی ندید. علی آدم خوبی بوده، صحابی بوده، گرانقدر بوده، خلیفه بوده. خودمونم باید دعوت کنیم، چون همچنان که علی رو به اونا بد معرفی کردن، ابوبکر هم به ما بد معرفی کردن، پدر بزرگ مادری امام جعفر صادق رو. انشاءالله روزی راجع به اینا صحبت کنیم. حال عزیزانم، یکی از کسایی که ما رو از اون محروم کردن به شدت جز صحابه نبوده، ولی با واسطه جز اهل بیت، حضرت امام سجاده، امام علی زین العابدین درود خدای تبارک و تعالی برش باد. ببینین ایشون راجع به اصحاب محمد صلوات الله علیه چه میگه. لطفاً صحیفه سجادیه رو بخونید. آدرس دقیق لطف بفرمایید دکتر. بله این ترجمه های متعدد داره. این که در دست من صحیفه سجادیه ترجمه و نگارش جناب جواد فاضل هست. صفحه ارزم به حضور انورتون عربیش 76 و از اونجا شروع میشه به اصطلاح. و بعدم که ترجمه فارسیشه. من از اون ترجمه فارسی میخونم. البته در ترجمه فارسی مقدار ایشون کلمات ادبی زیبا به کار بردن که در اصل عربی نیست. خانم آقایون ببینین کی پیرو به امام سجاده. اونایی که به کی شیعه واقعی امام سجاده؟ اونایی که به صحابه محمد فحش میدن. به ما گفتن فحش بدید ثواب داره، به من گفته بودن لعنت کن ثواب داره. به یه جوان 15-16 ساله هر شب قبل از خواب صحابه رو لعنت کنه که به خدا مقرب بشه. در حالی که اسم حضرت سجاد می آمد فورا سلام و صلوات میفرستم هم الانم، ولی نمیدونستم که به من کسی نگفته بود. امام سجاد فرمایش میکنه خداوندا به اصحاب گرامی محمد این صفحه 80 میخونم، صلی الله علیه و آله درود باد، که حق صحبت رو یعنی حق دوستی رو ادا کردن و تکلیف دوستی رو به درستی ایفا داشتن. آنان که در رنج‌ها و مشقت‌ها، در پیکارهای خونین، در مهالک و معارک از مرگ نرسیدند و پروانه‌وار. البته کلمه پروانه اونجا نیست، اونجا میگه که مطیعش بودن، حمایتش میکردن، در پیرامون شمع وجودش پرواز کردند. فقط یه بخش دیگه بخونم. آنان که به تصدیق و تعظیم وی سبقت جستند و صمیمان از صمیم قلب و خلوص ضمیر به ندای وی پاسخ گفتند. اینا میگن از اول اینا رب میدونستن پیغمبر پیروز میشه، رفتن که به خلافت برسن. و تا اینجا میرسه که میگوید، فرمایش میکنه امام و در راه اعلای کلمه توحید، یکتا پرستی، الله پرستی و ترویج دین مقدس اسلام، خانه و خانمان خویش و چشم از زن و فرزند فرو پوشیده اند و حتی تیغ به روی پدران و پسران خویش کشیدند تا نام محمد صلی الله علیه و آله را به عنوان نبوت تثبیت کنند و دین وی را بر مراسم مشؤوم و منحوس جاهلیت چیرگی بخشند. بر اصحاب محمد صلی الله علیه و آله درود باد که به خاطر عقیده اولیای خویش رنج هجرت و غم غربت را بر خویشتن هموار داشتند و از قبائل و عشائر خویش که بت همی پرستیدند بریدند و با مردان خدا پرست بپیوستند و دین اسلام را ملاک قربت و قرابت شمردند. خانم آقایون، امام سجاد میگه درود بر صحابه محمد. به ما یاد دادن
خیلی خیلی جلو بریم صحابه محمد هیچ کاره بودن. العیاذ بالله العظیم. دکتر علت این که که مورد تجلیل قرآن این کفره. دکتر آقای من اساسا استغفار میکنم که از صحابه دارم جناب آقای هاشمی دکتر دفاع کلهر میکنم. دکتر بعد کلهر انبیا دفاع کردین میگن عیسی و موسی نوکر حضرت معصوم نمیشن. این کفر. بالاتر از این میگن از فیض حضرت معصوم است که پیغمبر شدن. برادر خواهران دکتر کلهر دکتر کلهر علت این که این دعای زیبایی که واقعا من میتونم بگم به ندرت این دعای زیبا پیدا میشه که در فضل صحابه رسول خدا صلی الله علیه و آله این گونه ستوده بشه، علتی که برای این دعا سرپوش زده میشه و اصلا این دعا مطرح نمیشه، از عموم مردم دور نگه داشته میشه رو در چی چیزی میبینید؟ فداتون بشم آقای هاشمی، این تنها این نیست. من تا سن 18 19 سالگی نمیدونستم اصلا همین ابوبکر صدیق که اسمش آوردیم، علی و امام حسن و ائمه متعدد اسمشو گذاشتن به رو بچه‌هاشون. ما هیچ کدوم اسم شمر به رو بچه‌مون میذاریم، یزید میذاریم، هرمله و خولی میذاریم، نه از کنم اسم محمد میذاریم، علی، من، حسین، موسی و دیگران از درود خدا بر همشون باد. اسم ابوبکر چرا؟ از کنم چون که به ما معرفی کردن عزیزانم اسلام نیست، تشیع نیست، بر اساس قرآن نیست، بر اساس اونچه که پیامبر خدا اسلام رو پیاده کرد نیست، بر اساس تعریف. اینا خودشون هم اینا رو میدونن. ولی از کنم من فقط نمونه خدمتتون از کنم یه نمونه تازه خیلی خیلی بیگناهشو در عرض دو دقیقه دکتر، در عرض 2 دقیقه برای آیت الله العظما مرحوم آیت الله العظما برقعی بارها اینو گفتم، می‌نویسن در خاطراتشون که آیت الله طالقانی و مهندس بازرگان که در مورد مهندس بازرگان میدونم یکتاپرست بوده، لذا همیشه میگم خدا رحمتش کنه، اومدن پیش من گفتن مطالب شما صحیح است ولی الان صلاح نیست بگیم. و من گفتم پس کی صلاح هست این حرفا رو بگیم؟ میگن مصلحت نیست. میگن اونا که خوبند و عزیزانم دعوت ما به قرآن کریمه، دعوت ما به خدای تبارک و تعالی است. منتها خدا کلامش رو در قرآن بیان داشته، ما باید این رو از این کتاب ببینیم حضرت رسول چگونه و صحابه او چگونه انسانایی بودن طبق دستور این کتاب. طبق دستور این کتاب.